صدای ملکوتی که برای همیش خاموش شد. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا. خدای دعاهای ما را قبول. خدای زمون دا دعا قبول کړي. زندگی نامه شیخ القرا برکت الله سلیم. استاد قاری برکت الله سلیم در سال 1329 خورشیدی در ولسوالی دهبالای ولایت ننگرهار دیده به جهان گشود. وی از سن 5 سالگی به حفظ و قرائت قرآن کریم پرداخت. نظر به استعداد خارق‌العاده‌ای که الله سبحانه و تعالی برایش عطا نموده بود، در 9 سالگی حافظ کامل کلام الله مجید شد. استاد تحصیلات خود را از سن طفولیت نزد پدرش مرحوم مولوی گلاجان و بعدا در قاهره نزد عالمان زبردست جهان اسلام شیخ استاد محمود الخلیلی الحصری و ابوالعینین شعیشه شروع و در سال 1349 تحصیلات قرائت را به اتمام رسانید. از سال 1351 خورشیدی به بعد در رادیو تلویزیون افغانستان قرآن مجید را تلاوت می نمود و بعدا به صفت استاد در دارالعلوم و دارالحفاظ شهر کابل اجرای وظیفه می نمود. بسم الله الرحمن الرحیم. استاد در حال حاضر سمت ریاست قرای افغانستان را عهدهدار می باشد. استاد برکت الله سلیم 12 مراتبه در مسابقات بین المللی حسن قرائت قرآن مجید، حفظ، تفسیر و تجوید اشتراک نمودند که 10 مرتبه مقام اول را در کشورهای مالزیا، 2 بار در عربستان سعودی، 2 بار در هندوستان، مصر، بنگلادش، ایران و امارات متحده عربی کسب نموده است. بر علاوه موفقیت‌های فوق الذکر، الحاج برکت الله سلیم 1 بار به کسب درجه استادی و دکترای بین المللی نیز نائل گردیده است و 3 مرتبه دیگر در کشورهای هند، ایران و امارات متحده عربی به حیث حکم انتخاب گردیده‌اند. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت با رحم. یاسین والقرآن الحکیم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. یاسین. قسم به قرآن صاحب حکمت، تو واقعا از پیامبرانی براه راست. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. این کتاب فرو فرستاده صاحب قدرت منی و مهربان است تا قوم را بیم دهی که پدران ایشان بیم داده نشده اند، پس ایشان غافل مانده اند. همچنان استاد برکت الله سلیم درس‌های ثقافت اسلامی را در پوهنځی شریعت و انستیتوت طب کابل تدریس می‌نمودند. قابل تذکر است که استاد 4 جلد کتاب از تجوید و زبان‌های پشتو و دری تحت عنوان برکت تجوید نگاشته و چاپ نموده است و 2 جلد کتاب شرح جزری به زبان‌های پشتو و دری نیز تحریر و چاپ شده است. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. ما به گردنشان طوق انداختیم که تا زنخشان رسید و از این رو سرشان شخ مانده که به دور و بر خود دیده نمی توانند. استاد 3 مرتبه ختم به قرائت‌های عاصم و 2 مرتبه به قرائت روایت ورش و قالون ختم نیز نموده و بر علاوه 370 درس قرآن مجید و تجوید را از طریق رادیو تلویزیون به نشر رسانیده است. 1 سال قبل 1 ختم تصویری را در تلویزیون آریانا ثبت و به نشر رساند و 3 ختم دیگر بر روایت حفظ نیز ثبت نموده است. الصلب والترائب
استاد سلیم از دوره‌های جوانی بدین سو دستن در کار شعر و ادب بوده که الا اکنون یک مجموعه شعریش تحت عنوان ناکام مینه اقبال چاپ یافته و 2 جلد دیگر آماده چاپ می باشد. اله العالمین ما را ببخش، پدران و مادران ما را ببخش، برادران خواران ما را ببخش، آن کسانی که مسلمان هستند بالای ما حق دارند یا الله اونا را ببخش، خدایا کافه مسلمین را ببخش یا رب العالمین. بر علاوه کارکردهای جاودانه و ارزشمند استاد، بنیانگذار یک هسته اسلامی به نام دارالقرآن در کابل بودند که خود مؤسس و رئیس آن بودند. و در نهایت الحاج قاری برکت الله سلیم، چهره شناخته شده در افغانستان و برخی از کشورهای اسلامی، به روز شنبه به عمر 81 سالگی و به دلیل بیماری سرطان در یک از شفاخانه‌های کابل وفات نمود. انا لله و انا الیه راجعون. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة.